امروز اومدیم تا 10 تا برج بلند جهان رو به شما معرفی کنیم. قبل از اینکه بریم این 10 تا برج بلند جهان رو به شما معرفی کنیم، دکمه لایک و سابسکرایب بزنید تا از ما حمایت کنید. در ضمن دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از آخرین فیلمی که ما گذاشتیم با خبر بشید. شماره 1. برج خلیفه دبی. برج خلیفه دبی بلندترین برج جهان است که 828 متر ارتفاع دارد. این برج در سال 2010 تکمیل و افتتاح شد. تعداد طبقات برج خلیفه 163 طبقه است. این ساختمان با ترکیب فناوری‌های پیشرفته و تأثیرات فرهنگی به عنوان نمادی جهانی عمل می‌کند که هم الگویی برای مراکز شهری آینده است و هم صحبت از حرکت جهانی به سمت مناطق شهری فشرده است. برج خلیفه در مرکز شهر جدید تراکم توسعه منطقه را متمرکز کرده و ارتباط مستقیم با سیستم‌های حمل و نقل گسترده فراهم می‌کند. شماره 2. برج شانگهای چین. برج شانگهای به عنوان سومین برج در منطقه‌ای است که دو آسمان خراش معروف چین در آن قرار دارند. این برج جدید که در مجاورت برج جیما و مرکز مالی جهانی شانگهای قرار گرفته است، نمای منحنی و شکل مارپیچان نمادی از ظهور پویایی چین مدرن است، اما فرم پیچش آن فراتر از ایجاد ظاهر منحصر به فرد است. برج شانگهای چین 632 متر است و 128 طبقه دارد. ساخت این برج در سال 2015 تکمیل شد. شماره 3. برج سلطنتی ساعت مکه. برج سلطنتی ساعت مکه در قلب مقدس‌ترین شهر اسلامی قرار دارد و حال و هوای مدرن را به مرکز تاریخی شلوغ مکه آورده است. این برج اقامتگاه راحتی را برای مسلمانان مؤمن فراهم می‌کند که هر ساله در دوران حج به شهر سفر می‌کنند. این مکان به راحتی در مجاورت مسجد جامع واقع شده است که می‌تواند تا 2 میلیون نمازگزار را در طول رویداد پذیرا باشد. برج ساعت در مجموعه ساختمان‌هایی به نام ابراج البیت قرار دارد که ساختمان‌هایی با کاربرد مسکونی و هم هتل را در خود جای داده است. 4 صفحه ساعت بزرگ در بالای برج و در 4 طرف آن نصب شده است. این ساعت‌ها رکورد بزرگترین و مرتفع‌ترین ساعت جهان را به خود اختصاص دادند. ساخت برج ساعت مکه در سال 2012 پایان یافت. این برج 601 متر ارتفاع دارد و شامل 120 طبقه است. می‌رسیم به شماره 4. مرکز مالی تجاری پینگان چین. برج پینگان در شهر شنژن چین قرار دارد و ارتفاع 599 متر است. این برج 115 طبقه دارد و سال 2017 عملیات ساختن به پایان رسیده است. مرکز مالی پینگان در منطقه فوتیان این شهر واقع شده است و نماینگر نسل جدیدی از آسمان‌خراشی آسیایی است. ویژگی آنها بلند بودن، متراکم بودن و بیش از حد متصل بودن است. شکل این برج هم استحکام آن را بهبود می‌بخشد و هم آن را در مقابل باد مقاوم می‌کند. شماره 5. برج جهانی لوته در کره جنوبی. برج جهانی لوته در سئول قرار دارد و ارتفاع 554 متر است که شامل 123 طبقه می‌شود. این برج در سال 2017 افتتاح شده است. این برج با الهام از اشکال هنری سنتی کره ساخته شده است و با عملکردهای متنوعی بیش از آنچه در ساختمان بلند مشاهده می‌شود برنامه‌ریزی شده است. این برج شامل اجزای خرده‌فروشی، دفاتر، یک هتل لوکس و یک آشپزخانه است. شماره 6. مرکز تجارت جهانی وان در آمریکا. برج وان در شهر نیویورک قرار دارد و از 94 طبقه تشکیل شده است و ارتفاع آن 541 متر است. کار این برج اداری است و در سال 2014 ساخت آن به پایان رسید. شماره 7. مرکز مالی CTF گوانگژو. برج CTF در گوانگژو چین قرار دارد. به ارتفاع این برج 530 متر است و از 111 طبقه تشکیل شده است. برج CTF در سال 2016 افتتاح شد و کاربرد آن اداری و اقامتی یا همان هتل است. مرکز مالی CTF گوانگژو روبروی مرکز مالی بین‌المللی گوانگژو و برج کانتون واقع شده است.
این پروژه در مجاورت یک پارک مرکزی بزرگ و یک جایگاه خرده‌فروشی زیرزمینی با مبادلات حمل و نقل قرار دارد. نمای این برج از آلومینیوم و شیشه خودتمیزشونده ساخته شده است. خب میرسیم به شماره 8. مرکز مالی CTF تیانجین. مرکز مالی CTF تیانجین در منطقه توسعه اقتصادی فناوری تیانجین چین واقع شده است. این برج به عنوان یک اهرم برای توسعه مناطق بزرگ عمل می‌کند، در حالی که فضای اداری مسکونی، آپارتمان‌های لوکس و یک هتل نیز دارد. نمای این برج انحنای زیبایی دارد. این برج 530 متر است و 93 طبقه دارد. عملیات ساخت این مرکز مالی در سال 2019 به پایان رسید. شکل آیرودینامیکی این برج با سردرگمی باد و از بین بردن فرصت اعمال نیرو از سوی باد، استحکام بالایی را ایجاد کرده است. شماره 9. برج سیتیک چین. برج سیتیک نیز در چین و شهر پکن قرار دارد و نهمین برج بلند جهان است. این برج 527 متر است و 109 طبقه دارد. برج سیتیک در سال 2018 افتتاح شده است. کاربرد این برج اداری است. این برج طراحی خاصی دارد، به طوری که بالای برج و پایین برج قطب بیشتر نسبت به وسط برج دارند. این معماری از یکی از ظرف‌های باستانی چین الهام گرفته شده است. شاید جالب باشد بدانید این برج 101 آسانسور دارد. میرسیم به شماره آخر، یعنی شماره 10. برج تایپه 101 تایوان. آسمانخراش تایپه 101 ارتفاع 508 متری دارد و در سال 2004 افتتاح شده است. این برج با داشتن 101 طبقه کاربرد تجاری و اداری دارد. برج تایپه 101 یک نمونه جهانی برای توسعه پایدار آسمانخراش است. در سال 2011 یک گواهینامه لد پلاتینیوم برای عملیات و نگهداری به دست آورد. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید و ما رو با لایک و سابسکرایب حمایت کنید.